عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم. با زنگ سلامت 211 هم در خدمتتون هستم. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی و تندرستی دارم و امیدوارم که در این ایام اوایل پاییز بتونید با دل شاد و پر از خوشی به زندگیتون ادامه بدید و فراموش نکنیم که یه سری تمرین‌های هر چند خیلی کم میتونه به شادی و سرحال بودن ما کمک بکنه. همیشه مشخص میشه که بعد نیم ساعت پیاده روی یا دوچرخه سواری یا استخر میرین میان یا کوه میرین یا هر فعالیت و تمرینی که انجام میدین، البته به شرطی که به اندازه باشه و کافی باشه، بدن ما رو سرحال میاره. برعکسش یه سری فعالیت‌های زیاد باعث کوفتگی و خستگی بدن میشه که باز باعث با یه سری تمرین‌های کششی و غیره بتونیم اون خستگی رو از بدنمون بیرون بیاریم. در این برنامه به یه سری از سوالات شما بینندگان پاسخ میدم، منتها با تمرکز بر روی زانوی پرانتزی بچه ها که خیلی از شما بینندگان و اقوام حتی که این دوتا سوالی که فرستادن در رابطه با زانوی پرانتزی بچه هاست. در این روزهای اول سال تحصیلی برای همه بچه‌های عزیز هم آرزوی سلامتی دارم و امیدوارم که همه با تمرین و ورزش کافی بتونند از خیلی از ناراحتی‌ها جلوگیری بکنند. در رابطه با وضعیت فرم و حالت بدن بچه‌ها و همچنین نحوه گذاشتن کوله پشتی و که از دو طرف باعث باشه و ده‌ها نکته دیگه، یک برنامه خاصی را داشتیم که در صورت نیاز میتونید به اون مراجعه بکنید، ولی در این برنامه امروز به پای پرانتزی بچه ها میپردازم. خب چندین سوال برای بنده در رابطه با پای پرانتزی بچه ها فرستاده شده، عکساشون رو فرستادن و در شرایط دیگه هم مرتب آشناها و دوستا و غیره نگران پرانتزی بودن پای بچه هاشون هستن. که نکته اولی که خدمت شما عزیزان بایستی بگم اینه که خودتون سعی نکنید روی این موضوع در واقع ارزیابی انجام بدید. معمولا در سن پایین تا سن 7-8-10-15 سالگی، بستگی به بچه داره، بعضی ها زود روش میکنن بعضی ها کم، سخت تشخیص این که این زانو پرانتزی هست یا نیست یا مشکل دیگه در فرم را رفتن بچه ها هست یا نیست. اگه احیانا نگرانی دارید بایستی پیش یکی از همکاران فیزیوتراپیست یا همکاران ارتوپد ببرید که اینو معاینه بکنن. بنده یادمه که از 10-12 سال پیش یکی از اقوام میگفت پای دخترش پرانتزیه و موقع را رفتن حس میکنه که اشتباه را میره، در صورتی که الان که اون بچه بزرگ شده و بنده هم از همون موقع گفتم نه هیچ مشکلی نداره، الان که 10-12 سالشه هیچ مشکلی دیده نمیشه. پس برای تصمیم گیری در این سن عجله نکنید، مهمتر از همه. دوم از همه خودتون سعی نکنید که تشخیص انجام بدین، در واقع چون بایستی برای این کار یه نفر متخصص ارزیابی انجام بده و به این نتیجه برسه که این زانو پرانتزی هست یا نیست. در یه سری از موارد این زانوی پرانتزی همراه هست با فرم اشتباه در مچ پای بچه که موقع را رفتن یا به داخل میپیچه یا به بیرون میپیچه و یا بچه ها موقعی که را میرن واقعا از بغل یا پشت که نگاه میکنی متوجه میشی که پاهاشون خوب زمین نمیذارن. اون موقع حتما بایستی به یک متخصص مربوطه مراجعه بکنید و چون بچه ها سنشون کمه و در حال رشد هستند، یکی از کارهایی که میشه کرد اینه که یه سری بریز هایی هست که
برای این بچه ها استفاده بشه و یا یک سری کفش های خاص ارتوپدی هست که این بچه ها می پوشن و با اون مثال اونی که مچ پاش خیلی شله و می پیچه نگه دارنده و ثبات دهنده مچ پا میشه که اینا رو میتونید پیش همکاران ارتوز پروتز برید که یک کفش مخصوص برای اون مشکل به بچه تون بدن. همینجا از بهتون قول میدم که از یکی از همکاران ارتوز پروتز هم دعوت بکنم در این مورد صحبت بکنه. خب این مسئله پرانتزی بودن زانو یا صاف بودن کف پا یا قوس زیاد کف پا و یا اختلاف قد در پاها معمولا ژنتیکه، ولی یک نکته ای را که بایستی فراموش نکنیم، چون بچه ها مفاصلشون یکم نرمه، این باعث ایجاد خطا در دید شما پدر مادرها میشه. به همین خاطر باعثی شما حتما پیش یک همکار متخصص برید که اینو بررسی کنه. خب در اینجا یه چند تا عکس براتون نشون میدم و توضیح میدم که آیا این زانو مشکلی داره یا نه. اولین عکسی رو که میبینید، یه نکته قبل از این بگم، خیلی از هموطنان در سن خیلی پایین شروع میکنن به این نکات توجه کردن. عکس بچه فکر کنم یکی دو ساله بیشتر نباشه فرستاده و میگه این پاش پرانتزی هست یا نه. همین عکسی که الان میبینید، خب این بچه نازنین خیلی صحیح و سالم وایستاده رو پاهاش و هیچ مشکلی نداره این زانو. ولی عکس بعدی رو که ببینیم، اینجا کاملا مشخصه که این زانو یکم پرانتزیه ولی اونقدر وخیم نیست و از طرفی چون بچه هنوز در حال رشده، شما نمیتونید زیاد کاری بکنید. البته اگه این فرم پرانتزی باعث درد شد در اون ناحیه زانو یا موقع بالا رفتن و پایین اومدن پله درد ایجاد کرد و یا در هر شرایط دیگه ایجاد درد میکنه، حتما بایستی به همکاران فیزیوتراپیست مراجعه بکنید. کارهای دیگه ای هست که مثل جراحی و درست کردن و یا در واقع تصحیح کردن این الائمنت یا این خط شاغول زانو که معمولا بعد از سنین نوجوانی انجام میدن. اگه کسانی که خیلی حالت اکستریم یا بیش از حد داشته باشن فقط جراحی میشه. اینجوری نیست که هر بچه یا هر نوجوانی یا هر فردی با زانوی پرانتزی یا او فرم بره جراحی بشه. معمولا کسانی که واقعا این خط شاغول که نگاه میکنیم باستی صاف باشه. اگه اینجوری باشه فرم زانوها که میگیم او فرم، اگه برعکس باشه که میشه اکس فرم. در هر دو حالت اگه خیلی شدید باشه، خب میتونیم متوجه بشیم این زانویی که باستی اینجوری باشه، اگه اینجوری بشه دیگه این نیرو به پایین منتقل نمیشه و ده ها مشکل ایجاد میکنه. در شرایط خیلی حاد و وخیم اینو جراحی میکنم، ولی در سایر روش ها فیزیوتراپیست کمک خیلی زیادی میکنه و همینجوری که اشاره کردم یه سری بریس ها یا کفش های ارتوپدی و غیره هم کمک خیلی خوبی میکنه. یه عکس بعدی را که خدمتتون ارائه میدم، این عکسیه که هیچ مشکلی نداره این زانو و از یک طرف بچه هنوز خیلی سنش کمه، احتمالاً 3-4 سالشه و از طرفی هم فرم زانوش خوبه، پس جای نگرانی نیست و شما هم نگران فرم پای بچه‌تون نباشید. منتها چون پدر مادرها نگران سلامتی بچه‌هاشون هستن و با این نکات باعث استرسشون میشه و همیشه نگران هستن، میگم اگه احیانا دردی احساس میشه و یا بچه ناراحتی داره، باعثی پیش همکار متخصص برید. چون زانویی که خیلی شدید فرمش به هم خورده باشه یا از نظر ژنتیکی مشکلی داشته باشه، بعد از سن 3-4-5 یا مخصوصا 6 ساله به بعد که بچه ها میرن مدرسه، چون فعالیت میکنن و پاها را استفاده میکنن، معمولا یکم درد ایجاد میکنه، یا در قسمت داخل که قوس بیشتر داره و یا در قسمت بیرون که این لیگامنت ها و بافت ها کشیده میشن. خب همجوری که اشاره کردم، برای این افراد جراحی اگه قرار بشه انجام بشه، بعد از موقعی که رشد نوجوان تقریبا انجام شده باشه و دیگه
قدن رشدی انجام نشه، اون موقع بهترین زمان برای جراحی است که اونم میان سر استخون رو یکم میبرن و اینو در یه زاویه میذارن که صاف وایسته. منتها در سایر شرایط باید ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. خب یکی از متخصصینی که کمک خیلی خوب به این قوس زانو میکنه همکاران فیزیوتراپیست هستن و وقتی که یک بچه یا یک نوجوانی را با این نوع مشکل ما میبینیم، اول از همه تمام بدن از ستون فقرات بگیر تا فرم پاها، تا کف پاها، تا خط شاغول بدن از چهار طرف، تمام اینا را مورد بررسی قرار میدیم، قدرت و تون مایچه ها را ارزیابی میکنیم و به ده ها نکته توجه میکنیم تا ببینیم بهترین روش درمانی برای این فرد چیه. و همچنین فعالیت های ورزشیشون هم خیلی حائز اهمیت هست که آیا این بچه یا نوجوان چقدر فعالیت داره، ورزشی خاصی انجام میده یا انجام نمیده، که تمام اینا را که ارزیابی کردیم بعدش میایم با یک سری تکنیک های دستی اول از همه اون درد و ناراحتی اون ناحیه را کم میکنیم. و یه نکته دیگه هم که خیلی حائز اهمیت هست، معمولا وقتی بچه ها همچین مشکلی دارن خیلی از مایچه ها متاسفانه کوتاه میشن، چون به خاطر عدم فرم خوب راه رفتن و یا اون عدم شاغول در پا نیروها و یا بهتره بگم برایند نیروها به طور خوب تقسیم نمیشه و یک سری مایچه ها کوتاه میشن، من جمله مایچه پشت پا و یا ساق پا، که خود این باز باعث میشه که مشکلات بیشتری برای بچه یا نوجوان به وجود بیاد. خب با یه سری تکنیک های دستی اون درد و تورم و ناراحتی رو از اون ناحیه پا یا زانو بیرون میاریم و بهبود میدیم و در کنارش تمرین های خیلی خاص خوبی هست که برای این نوع فرم زانو انجام داده میشه. اول از همه یه سری تمرین هایی که تمرکز رو اینه که تا جای ممکن اون بافت های داخل این قسمت رو یه مقدار طولشون رو بهتر بکنیم در صورت امکان، و از همه مهمتر تون این قسمت بیرونی را ببریم بالا. در واقع میدونیم که ببینید مایچه وقتی در این پایی که در این حالته، مایچه این طرف بیش از حد کش میان و مایچه این طرف هم کمپرس میشن، یعنی تحت فشارن. خب ما این مایچه این ور را کش بیاریم باعث میشه که این تقویت پیدا بکنه و درد کمتر ایجاد بکنه و در این واحدم این بیش از حد کشیدگی در این طرف رو با تقویت میشه کمتر کرد. در واقع این برای تمام بدن صدق داره. من بارها به مریضا میگم این خط شاغول بدن رو اگه ما نگاه بکنیم، یک نفر رو برفرض بفرستین تو جیم، یک ماه سمت راست بدن رو تقویت بکنیم یا تمرین بدیم، خب طبیعیه که این بدن به سمت راست خم میشه. اگه سمت چپ رو فقط تمرین بدیم، بدن به سمت چپ میره. یا مایچه های جلوی بدن یک نفر رو شما بیارین دو ماه تقویت بکنید، این بدن به جلو خم میشه. یا برعکس مایچه های عقب رو فقط ما تمرین بدیم، این بدن به عقب خم میشه. بارها گفتم که این تون و طول و قدرت مایچه هاست که این خط شاغول بدن رو راست نگه می‌داره. و با تخصص و اطلاعاتی که فیزیوتراپیست ها بلدن میتونن با ارائه تمرین های خاص این مشکلات پاسچری یا فرم بدن رو، حالا چه در ستون فقرات باشه چه در پاها باشه، به نحو خیلی خوبی بهتر بکنن. همجور که اشاره کردم پس یه سری مایچه ها بیش از حد کش میان یا لیگامنت و بافت های دیگه، وقتی میگم مایچه کل سافتیشو منظورمه، و یه سری مایچه ها و بافت ها کوتاه میشن. با یه سری تمرین های خاص ما این مایچه های کوتاه شده را به طول معمولی برمیگردونیم و یه سری تمرین ها اینا را تقویت میکنیم که
این بدن در حالت شاغول واسته و برای پای پرانتزی یا او فرم هم باز همین تکنیک ها را انجام میدیم که در اینجا یه سری از تمریناتشو میبینید. یه سری تمرین های تخصصی تر داریم برای این نوع مشکلات بچه ها و یا نوجوانان و یا حتی افراد مسن هم خیلی ها هستن که پای پرانتزی داشتن و باز با این تمرین های تخصصی وقتی روی این فرم زانو کار میکنی نتیجه خیلی بهتری به دست میاری. پس شما پدر مادرایی که این نوع مشکلات رو در بچه هاتون میبینید اول از همه نگران نباشین، چون خیلی از اینا وقتی بزرگ میشن به سن در 15 سالگی میرسن متوجه میشین که اون فرم پاشون اونقدی که شما فکر میکردین بد نیست و یا کلن بد نیست و معمولا حدود میتونم بگم 20-30% مردم شاید هم کمتر پای پرانتزی میتونن داشته باشن. اینجوری نیست که 80-70% مردم پای پرانتزی داشته باشن و در خیلی از مواقع هم این پای پرانتزی به خاطر عدم تمرینات کافیه که مشکل ایجاد میکنه. به همین خاطر وقتی از سنین پایین یک بچه را ببری پیش فیزیوتراپیست و در طی زمان نوجوانی هم هر از چندگاهی تحت نظر یک فیزیوتراپیست باشه کمک های خیلی زیادی به بچه شما میکنه. از طرف دیگه باز همونجوری که اشاره کردم خیلی مواقع این پای پرانتزی آسیب های چندانی ایجاد نمیکنه و مشکل چندانی با وجود نمیاره، برای اینکه تو افراد بزرگسال خیلی از مواقع میبینیم که پاهاشون یکم پرانتزیه و مشکل خاصی ندارن. ولی در شرایطی که یه نفر بخواد ورزش های تخصصی انجام بده یا در رشته های مختلف شرکت بکنه، به عنوان مثال یکی میخواد بدوئه، یکی والیبال بازی کنه، یکی بسکتبال بازی بکنه، برای ورزش هایی که ایمپکت یا فشار زیادی به روی زانو وارد میکنن این پای پرانتزی یا عدم فرم مناسب میتونه مشکل زیادی ایجاد بکنه، چرا که وقتی این شاغول نباشه در نهایت این قسمتی که خم شده به داخل، خب اینجا میتونیم تصور بکنیم که این فرم زانویی در نظر بگیرید، اینجا مینیسک داخلیه، اینجا مینیسک بیرونی، این مینیسک یا اون قضروف زانو مرتب تحت فشار بیشتره و از یک طرف این لیگامنت های طرف بیرونی بیش از حد کش میان که برای تمرینات و ورزش های با ایمپکت بالا همیشه مشکل ایجاد میکنن و به همین خاطرم هست که متاسفانه خیلی از افراد بزرگسالی که پای پرانتزی دارن ورزش های مثل دو و غیره را به ندرت میتونن انجام بدن و یا هم فرم کف پا هم اگه کسی کف پای صاف داشته باشه و یا قوس کف پای زیاد داشته باشه باز در بزرگسالی که یا بعد نوجوانی که میخوان ورزش های خاصی رو انجام بدن مثل همون دوباره های ایمپکت ورزش ها برای پاها مثل دویدن و بالا پایین پریدن مثل بسکتبال والیبال اینا میتونه مشکلات زیادی ایجاد بکنه، از پلانتر فاشیاتیس گرفته اون بافت تاندون و مایچه‌ای که کف پا هست میتونه آسیب ببینه تا تاندون آکیلیس که پشت ساق پامون هست تا ناراحتی های زانو. باز ناراحتی های زانو خودش میتونه برای زانو این مشکلات زانو خودش میتونه دهان ناراحتی برای زانو ایجاد بکنه و همجور میره بالا تا به کمر میرسه که خیلی از این ناراحتی های مچ پا و مشکلات زانو باز میتونن ناراحتی های کمر ایجاد بکنن. پس بایستی بدون اینکه نگران باشیم و یا پیش‌داوری بکنیم اگه احساس میکنید که پای بچه‌تون خیلی بیش از حد پرانتزیه یا برعکس او فرمه، اینو بهتره پیش یکی از همکاران فیزیوتراپیست ببرید و مدیریتش رو تحت نظر اون فیزیوتراپیست بذارید و بعد از چند جلسه دیگه احتیاج نیست شما تمام مدت رو پیش فیزیوتراپیست برید، بعد اینکه یه نتیجه خوبی گرفتین میتونین هر 6 ماه به عنوان مثال یا هر 3-4 ماه یه ویزیت دیگه داشته باشین که ارزیابی بشه و یه سری تمرینان جدید داده بشه، چرا که تمرین در واقع چه کار میکنه؟ باعث میشه که ثبات نای زانو رو ما ببریم بالا. خب بارها گفتم که این مایچه ها و بافت های
دور مفصل زانو حتی غضروف ها و لیگامنت ها و غیره باعث ثبات زانوی شما میشن. وقتی که یک زانوی فرمش بد باشه و این خود غضروف منیسک شما تحت فشار باشه، این لیگامنت ها تحت فشار باشن، خب طبیعیه که نمیتونن ثبات خوبی به زانوی شما بدن. بعد یا زانو میپیچه یا با یک پرش نیم متری از رو ما بچه میپره رو زمین، باعث آسیب غضروفش میشه. اینه که بایستی اینا مرتب تحت نظر باشن و اگه احیانا لازم شد در کیس های خیلی نادر شما اینو جراحی میکنید بعد سنین نوجوانی. و اینم توصیه بکنم که برای جراحی به هیچ وجه عجله نکنید. در واقع اشاره کردم که شاید 5% این افراد نیاز به جراحی داشته باشن، هرچند جراحیش هم الان خیلی راحت شده، ولی در خیلی از این افراد احتیاج به جراحی نیست و دکترم جراحی نمیکنه مگر اینکه حتما لازم باشه، مگر اینکه دکتری فقط برای پول کار بکنه. پس یه سری تمرین هایی هم که تو خونه میتونید خودتون برای بچه ها انجام بدین، میتونید از این بالانس بورد ها بگیرید که خیلی ارزون هستن، یکی خونه داشته باشید که اینجا تمرینات هم نشون میدم. با عنوان مثال 2 تا 1 دقیقه روی یک پا روی بالانس بورد وای میستید و تمرین بعدی روی بالانس بورد وای میسته، اگه لازم شد دستشو میگیره، در یکی دو سه جلسه اول یکم سخته، و روی همون زانو خم میشه، راست میشه. تمرین بعدی که پاشو میذاره روی این بالانس بورد در حالت قدم و روی زانوی جلوش خم میشه. و ده ها تمرین دیگه هست، من جمله شنا خیلی خوبه برای بچه ها که باعث هم تقویت این بافت ها میشه و از یک طرف هم اون خشکی و استیفنس رو از اون قسمت زانو کم میکنه. تمرین های توی آب، تمرین های توی آب باز خودشون چندین گروه هستن و چندین نوع هستن که در برنامه آب درمانی براتون نشون دادم، میتونید برای بچه هاتون انجام بدید. پس مهمترین نکته در رابطه با این پرانتزی بودن زانو اینه که پیش داوری نکنید و در صورت مشاهده چنین مشکلی حتما پیش یک همکار متخصص ارتوپد یا فیزیوتراپیست ببرید که برای شما توصیه لازم را انجام بده. و در خیلی از مواقع همونجوری که اشاره کردم یه سری کفش های طبی، یه سری بریز ها میتونن کمک های خیلی خوبی بکنن تا زمانی که بچه یکم رشد میکنه. و یادمون نره که در سنین پایین مفاصل بچه ها نرم هستن و این نتیجه گیری را نمیشه کرد که این زانو آیا مشکلی داره یا نه در این سن 1-2 سالگی. پس بایستی یکم عجله نکنید، به خودتون استرس ندین، به اون بچه هم استرس وارد نکنید. در صورت نیاز بریم پیش همکار متخصص و از اونجا برنامه‌تون رو بگیرید و ادامه بدید. خب در اینجا بازم برای شما بچه های عزیز و نوجوانان و همچنین پدر مادران عزیزی که نگران این نوع ناراحتی های بچه هاشون هستن آرزو میکنم که بهترین زندگی رو داشته باشین و شاد و خرم باشین در کنار هم. و اگه نگران این نوع مسائل هستید حتما پیش یک همکار برید و تمرین های لازم را بگیرید و انجام بدید. و برای بچه های عزیزی هم که مدرسه میرن بازم توصیه میکنم کوله پشتی را حتما از دو طرف بندازین رو کولتون و یک طرف هیچ وقت نندازین، چون باعث میشه کمرتون خم بشه به یک طرف و در دراز مدت عادت میکنه یک بچه فقط کوله پشتیش رو بندازه چپ یا راست و بعد میتونه ناراحتی های ستون فقرات پیش بیاره یا شونه و گردن. و همچنین رو پله ها به عنوان مثال بعضی مدرسه ها چند طبقه پله دارن که شلوغ هم هست، بچه ها همه با هم میدونن بالا و پایین، ندوین لطفاً. و همچنین مواظب افتادن ها باشید که خیلی از بچه ها به خاطر سهل‌انگاری میفتن و دچار یه سری آسیب ها میشن. خب در این جا به آخر این برنامه میرسیم. با شما عزیزان خداحافظی میکنم و هر گونه نظر و سوالی دارید میتونید مثل همیشه از طریق مختلف با ما در تماس باشید و امیدوارم که زندگی بر وفق مرادتون باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد،
همه شما رو به خدا میسپارم. روز روزگار خوش. پاییزتون زیبا.